طرحی که میخوایم بکشیم این هستش. یه ماهیه که فقط کافیه چند تا تاش ساده داشته باشیم که با هم الان انجامش میدیم و میبینید که چقدر ساده است. سلام، من زهرا هستم. بریم با هم یه ویدیو آبرنگی خیلی ساده رو داشته باشیم که هر مبتدی بتونه بکشه. خب اولین کار ما به نظرم باید این رنگ آبی و این رنگ نارنجی رو آماده داشته باشیم که بتونیم کار کنیم. رنگ نارنجی رو برمی‌داریم. آبرنگ راما هستش، یک برند خیلی معمولیه و به نسبت قیمت خیلی مناسبی داره. رنگ نارنجی رو آماده میکنیم. رنگ آبی رو هم اینجا من میذارم. البته چون که پالتم یه خورده رنگی بود، یه خورده آبی رو بیشتر میکنم. اگه تا حالا پیج من رو دنبال کرده باشین متوجه این موضوع هستین که روش کار من اینجوری نیست که بگم مثلا آبی کوبالت رو برداریم، فلان رنگ رو برداریم، با فلان رنگ ترکیب کرده باشیم. هرچی رنگ رو پالت داشته باشیم همون اوکیه. این نقاشی ماست و نیازی هم نیست واقعا ما برای این نقاشیمون جزئیات زیادی بذاریم، یعنی رنگ شبیه اون رو در بیاریم. خب اول از همه من فرم کلی ماهیم رو اینجا با رنگ زمینه نارنجی میذارم. به همین سادگی. بعد قلممو میشورم. اون رنگ آبی که انتخاب کرده بودیم رو خیلی آبکی، ببینید قلمم خیلی آب داشته باشه. اصلا نمیخوام این رنگم تیره بشه. این دم ماهی رو طراحی میکنیم. به این صورت با اون رنگ آبی که رو زمینه داریم. ببینید چقدر ساده. این انتهای دم رو یکم نارنجی اضافه میکنم. هر بار رنگ میخواین عوض کنید قلمتون رو بشورید، رنگاتون تمیزتر در میاد. حتی نه زیادا نکنید. فقط دارم با قلموی پر آب اینا رو میارم پایین. خب اینجا یکم نارنجی، باز همون آبی. سعی کنید با احساستون برین جلو. هر جا فکر کردین بالای بیشتری نیاز داره یا کمتری نیاز داره همون لحظه اضافه کنید. خب بالای بالا رو طراحی میکنیم. ببینید به این سمت میکشم. هر فرمی که خود قلمو برامون جا بذاره اوکیه. یک کمی از این نارنجی روی زمینه اضافه میکنیم. خب توی این مرحله کار باید صبر کنیم یک کمی خشک بشه کارمون. از اینجا به بعد قلموی ریزتر انتخاب میکنیم. البته خشکم هنوز نشده به خوبی، ولی خب قلموی ریزتر انتخاب میکنیم و از رنگ قرمز میایم این رنگ قرمز رو باز آبدار
یعنی مثلا قرمزه که خشکی استفاده نمی کنیم، خیلی غلیظ استفاده نمی کنیم. آبدار اینو خب اینجاها یه کوچولو بهش قهوه‌ای استفاده میکنم. اینجاها رو میام با قهوه‌ای تیرش میکنم. ببینید مدل قلم زدن منو. خب با همین رنگ قهوه‌مون یه کمی آبدارتر این آب اضافه‌شو گرفتم، میام بالای پایینی رو میکشم. دیدم که هیچی رنگ نداره، رنگو برداشتم دوباره بالای پایینی رو میکشم. یعنی با یه حرکت قلمو شما میتونید کار در بیارید. یه کمی به این قهوه‌مون آبی اضافه میکنیم که این آبشوش مایی. اینجا رو اگه خوب دقت کنید یه رنگ دوباره اومده روش. من سعی میکنم از همین قهوه‌ای که داریم خیلی آبکی مایه بیام روش و تا اینجا که هم رنگ زیریمون دیده بشه. خب یه کمی زردم بهش اضافه میکنم اینجاش، خود گرمای زردی رو هم به خودش بگیره. الان زیر این باله هم باز یه زردی داره، من این زردی رو هم اینجا اضافه میکنم. یه لکه های سفید داریم. ما این لکه های سفید رو میتونیم از قبل نگه داریم، میتونیم الان با گواش یا با رنگ اکریلیک بهش اضافه کنیم. رنگ سفیدمون میذاریم. خب حالا این لکه های که دیگه هم بود میتونیم اضافه کنیم، میتونیم اضافه نکنیم، اونجوری تمومش کنیم. یه میل خودتونه واقعا. لکه های بیشتر نیاز دارین یا نیاز ندارین. اینم از دهنش، لکه هم اینجا. خب اینم باید کامل خشک بشه و منتظر بمونیم کاملا خشک بشه و سیاه رو بهش اضافه کنیم. و حالا تا اون خشک بشه اینجاها باز یه تیرگی هایی بهش اضافه میکنیم. اینجا اضافه کردم، اینجا به عنوان دهنش میتونم یه تیرگی اضافه کنم، کلا زیر بالش میتونم یه تیرگی اضافه کنم، یه خطی اینجا میتونم بندازم که بدنه رو از باله جدا کنم. گذاشتین هیچ ایرادی نداره، نذاشتین هم هیچ ایرادی نداره. یه خطای اینجوری بندازین توی باله، البته طرح اصلی نداره ها،
من چون اینجا احساس کردم این یه تیکه جدا افتاده بود، این خطا رو اضافه کردم. خب فکر کنم حالا اونم خوش شده دیگه. یه امتحانش کنیم، چشم رو بذاریم. خشک نشده. روی پالتمون مشکی داریم دیگه، رنگ از اونجا بر نمی‌داره. اینم از مشکیه ما. چون زیرش اکروله، آب رنگ روی اکرول خیلی اوکی نیست، واسه همین من رنگ غلیظ برداشتم. خوشگل شد مگه نه؟ به نظرم که حتما قلمو و آبرنگ تو بردار و اینو بکش و به عزیزانت هدیه بده. خیلی هدیه زیباییه واقعا. الان که نقاشیمون تموم شد، اما من احساس میکنم اینجاها خالی مونده، به خاطر اینکه این نقاشیمون مدلمون که اصلا این چیز دیگه ای نداره. خب اما به خاطر اینکه به حرف احساسم گوش داده باشم، یه حبابایی، البته آبی هم نداریم ما توی این، یه حبابایی اینجا میکشم. ببین دورش رو میکشم، بعد قلمو میشورم، اینو میذارم، این میشه یه حبابی. یه حباب دیگه دورش رو میکشم، قلمو میشورم، این میشه حباب. یه حباب دیگه کاملا اختیاریه دیگه این کار. دورش رو میکشم، قلمو میشورم، توش رو پخش میکنم. بسته یا یه دونه دیگه هم بکشی؟ به نظرم که بسته دیگه، حالا زیاده روی هم نکنی. اوکیه؟